میخوایم با این موهای کوتاه خورد یه همچین شینیون پایینی بزنیم. سلام داریم ماهتون بچه‌ها. بالاخره موهای این سرماکن کوتاه خورد و داغون کردم چون خودم این کار رو انجام دادم. بریم واسه شینیون پایین بچه‌ها. چتری آویز براش میذاریم، فرق کج، فرق وسط، هر جوری که دوست داشتین و از اول کار تکلیفش رو مشخص میکنیم. حالا مربعی سر رو در نظر بگیریم، یعنی حد فاصله 2 تا شکستگی ابرو یا وسط چشم. بیایم به سمت بالا و لایه لایه پوش بدین، پوش فشرده و کامپکت. نمیخوایم پوشامون خیلی پر باشن. اون فرمی که میخوایم رو میتونیم با استفاده از اتومو یا براشینگ قوی انجام بدیم. این مربعی پوش دادن رو میایم تا پایین ادامه میدیم، یعنی انگار یه مستطیل در نظر بگیرید، از بالا تا پایین رو پوش میدیم. به چه دردمون میخوره؟ یه بیس قوی برامون ایجاد میکنه. اون مدلی که بهتون نشون دادم میخوام آموزش بدم نیاز داره که فضای زیرش پوش داشته باشه تا بتونه لایه ها رو کنار هم نگه داره و اگر که قراره گیره سنجاقی چیزی بین کار بزنیم فضای مناسب و محکمی برای اون گیره ها وجود داشته باشه. من همون لایه رو همینجوری مربعی میرم تا قسمت پایین و ادامه میدم. لایه های پایینی چون شینیونمون به سمت پایین هستش دیده نمیشه، میتونید از رو پوش بدین. حالا تقریبا از پایین گوش اون دسته ها رو یه بیس محکم روشون ایجاد میکنیم، یعنی با 4 تا گیره، 2 تا سنجاق بزرگ و 2 تا سنجاق کوچیک یه بیس ایجاد میکنیم که اگر ما شینیونی بزنیم اینجا کار محکم باقی بمونه. روش هم یه کوچولو تافته هارد زدم. لایه های پایین رو از ساقه هم کمی پوش میدم که باز هم بیس محکم تری داشته باشم، چون یه فاصله بین اولین لایه‌ای که من دارم برمیگردونم و قسمتی که بیس ایجاد کردم ایجاد شده. حالا لایه ها رو برمیگردونم به سمت عقب. لایه اول برای اینکه پفش خوشگل تر بشه با اتو یکم گردش میکنم و مرتب میکنم. به صورت مثلثی یک دسته رو از بالا جدا میکنم، بهش اسپری وکس بزگیر میزنم، یه هول به سمت جلو که قوس خوشگلی داشته باشه و ببینید بچه‌ها با دستم توی مو چنگ میزنم تا یه سری خطوط که ناخودآگاه ایجاد شدن روش بولد بشن و اونا رو میکشم به سمت بالا که خوشگل تر بشه. یه پیچ کوچولو میدم، یه هول به سمت بالا، یه سنجاق کوچیک رو باز میکنم و بچه اوریب به سمت بالا اون سنجاق رو میفرستم داخل تا دیده هم نشه یا حداقل کمتر دیده بشه، کاور کردنش برام راحت تر باشه. دوباره اون شیارها و خطها رو با دستم باز میکنم و با اسپری فیکس نهاییش میکنم. حالا از دل کار یک لایه اوریب جدا میکنم، یک دسته رو به صورت اوریب جدا میکنم، شونه میکشم میبرم به سمت بالا، از زیر بهش پوش میدم. برای پوشتون حتما از پودر و یا تافت هم استفاده بکنید. من یه کوچولو اون دسته رو آوردم بالاتر، یعنی میتونم بگم اون مقداری رو که در نظر گرفتین از وسطش یک دسته رو به صورت اوریب جدا میکنیم. قشنگ اول آخر پوش میدیم تا یه پف خوشگل داشته باشه و موهامون 2 دسته و خوابیده نشه. من وزگیری توی مرحله با کرم مو انجام دادم. میخواستم استفاده از محصولات مختلفم حین این آموزش ببینید. شونه کشی میکنید، دور انگشتتون به سمت سر یک دور میچرخونید، میارین روی مرکز اون میشه امتداد همون سنجاق اولی که به لایه بالایی زدیم و کارمون رو یه کوچولو شل میکنیم. حالا یک دسته دیگه به صورت اوریب تقریبا میشه اوایل دسته بالا برمیداریم، اول شونه کشی، بعد از زیر. حالا من با این بار با تافت پوش رو ایجاد کردم بچه، فرقی نمیکنه خیلی. سطح رو تمیز میکنیم. کوتاهی شاهکار موهای سرماکن منم میتونیم ببینید. دستم رو با دست چپ مو رو میچرخونم به سمت سر و یک پیچ ایجاد میکنم. پیچ قشنگه بچه. یک دسته مو که مونده بودم از همون مرکز سر اون رو هم دورش پیچیدم که بلا تکلیف نمونه، یعنی هر مویی که از اونجا اوریب تا مرکز هست باید بپیچه. حالا دسته بعدی که مونده باز هم به صورت اوریب برمیدارم و آویز هم ازش میریزم و همون مراحل تکرار میشه.
حتما بچه‌ها وقتی دارین این کار رو انجام میدین پوش باید بدین. درسته که بغل‌های سر ما نیاز به پوش کمی داریم، ولی باید پوش وجود داشته باشه که ایستایی بهتری بده. باز هم میچرخونم به سمت سر دستم رو و این پیچ رو ببینید ادامه میدم، رهاش نمی کنم. میخوام پیچم محکم بمونه تا اون فرم گردی که ایجاد کردم زمانی که شل میکنم کار رو هم باقی مونده باشه. اگر که دستتون رو شل بگیرین بعدش دیگه چیزی ازش نمیمونه. حالا که نهایی شد من اول با تافت فیکسش میکنم، تمیزش میکنم و بعد با یه سنجاق فیکس نهاییش رو انجام میدم که دیگه تکون نخوره. به اندازه همون سمت راست توی سمت چپ هم لایه‌مو به صورت اوریب جدا میکنم. فرقش چیه این دسته؟ ببینید سنجاق من مشخصه، درسته؟ پس من میچرخونمش به سمتی که بتونم سنجاقم رو کاور بکنم. از رو پوش میدم، از رو پودر رو میزنم تا بتونم پف خوبی بدم و ایستایی موها خیلی بیشتر بشه. اسپری وزگیرم رو میزنم، قشنگ از رو هم یک کوچولو کارم رو تمیز میکنم که زمانی که میچرخونمش وز و پرش نباشه. با دست راست میچرخونم مو رو به سمت دوباره سر هستش، به سمت راست مو چرخیده. بعد شروع میکنم به شل کردنش و به نسبت اینکه اون قسمت بالا پف داره ما باید به دو دسته اول هم حجم رو بدیم که سر مشتریمون دو تیکه نشه، یه حالت بدی به خودش نگیره. با اسپری فیکس نهایی میکنم. دوباره یک دسته دیگه اوریب برمیدارم، دقیقاً مثل همون سمت دستا تقسیم میشن. من به خاطر اینکه میخواستم به دو حالت مختلف این دسته رو بپیچم لایه رو زیگزاگی جدا کردم، چون میخواستم دسته دوم رو هم مثل دسته اولی که پیچیدم بچرخونم به سمت مرکز، به سمت سر نچرخونم، به سمت مرکز بچرخونم. دستمو میگیرم بالا، یه تاب بهش میدم و دنباله این مو رو ببینید محکم میپیچم و هر چیزی که مو مونده که مربوط به این قسمت هستش دور این پیچ من باید جمع بشه و اول با یک کنگره‌ای نگهش میدارم، شلش میکنم، خط و خطوط ایجاد میکنم. بعد بچه‌ها با یک کنگره‌ای یه ذره به سر هم نزدیک میکنم که خیلی حالت پهن به خودش نگیره. ولی برای بغل سر من دوست دارم همون ظاهری که به اون سمت دادم رو داشته باشم. واسه همین هرچی مونده رو به دو دسته تقسیم میکنم، از زیر بهش پوش میدم، مثل لایه‌های اون سمت میچرخونمش، با دست راستم میچرخونم کامل به سمت چپ چرخیده که بتونه اون فرم قبلی رو به هم بده. دسته بعدی هم دوباره اوریب هستش، از زیر پوش میخوره، شونه میشه و تمیز میشه. حتما آویز هم بذارین بچه‌ها و یک چرخش دیگه دوباره ایجاد میکنیم با کنگره نگه داریم که باز ببینید ظاهرش به اون سمت نزدیک باشه و یه ذره هم کارتون شلوغ پلوغ تر به نظر برسه و اون زیگزاگی جدا کردن باعث میشه که این خط صاف وسط سر مشتری نیفته. حالا حجم رو دوباره میدم و در نهایت فیکس میکنم. قسمت پایین رو با تقسیم 4 دسته میخوام جمع بکنم. دسته اول از سمت چپ رو بر میدارم، روی سطح کارم رو پوش میدم، میچرخونمش به سمت چپ، تمیزکاری های لازم رو انجام میدم. با کرممون میتونید با تیجی میتونید تمیز بکنید. شونه میکشم میچرخونمش. اگه دقت بکنید کمی به صورت اوریب این دسته رو نصب میکنم، نه خیلی افقی نه خیلی عمودی هستش. دسته بعدی رو که جدا میکنم میخوام این دسته به نظر بیاد که در دل دسته اول قرار گرفته. دسته رو به سمت چپ میچرخونم. وقتی موها کوتاه بچه‌ها میتونید انتهای مو رو با کش چهلگیس ببندید که مطمئن باشین دیگه در نمیره چیزی از دستتون. اونجایی کش رو ببندید که میدونید دیگه کوتاه ترین موها قرار دارن. حالا
میچرخونمش به سمت چپ و جوری فیکسش میکنم که به نظر بیاد از دل بوکل قبلیم در اومده. با کنگره‌ای به سر نزدیکش میکنم و خورده موهای زیادی که داره رو همون موقع با اسپری فیکسم جمع میکنم. یک دسته دیگر رو برمیدارم. برای اینجا یه ایده دیگه داشتم. دوست نداشتم شینیون به نظر بیاد که بالا مونده و دوست داشتم به سر نزدیک باشه. پس بردم این زیر تا بتونه این فاصله‌ای که بوکل‌های من با گردن گرفته رو برام کاور کنه. با یه پیچ بردم اون زیر و نگهش داشتم. به همین سادگی. و دسته نهایی که مثل دقیقاً دسته سمت چپ عمل کردم. آویز مو هم براش گذاشتم. دقیقاً به همون شیوه چرخوندم و همینجا یه کوچولو اوری فیکسش کردم. و چون موهای کوتاه محدودیت‌های زیادی داره ولی راه‌های مختلفی برای جمع کردنش وجود داره که هر بار سعی می‌کنم یه مدلش رو بهتون یاد بدم. و در نهایت موهای خورد اطراف رو هم جمع می‌کنیم. حالا با استفاده از اتومو یه نیم تاب خیلی کوچولو به موها میدیم، چون به نظر من به این مدل شینیون نمیاد که خیلی موهای اطراف فرفری باشن. صرفاً میتونن از اون حالت صاف یک ذره حالت بگیرن که نمای قشنگتری هم به کار بده. اتومو رو عمودی تر اگر نگه دارید فر موهاتون یک کوچولو نرم و بازتر میشه و در نهایت هم با اسپری فیکسش کنین. و این هم شده از یه شینیون پرکار پایین. امیدوارم دوستش داشته باشین. خدافظ.